بینندگان عزیز، با سلام به شما. همونجوری که در برنامه های قبلی هم به شما قول دادم، امروز پنج شنبه 24 می ماه 2018 میلادی با آقای جهانگیر شادانلو هستیم از پاریس. قبلا هم ایشون مهمان برنامه بودن، ویدیوی ایشون در یوتیوب در بایگانی تلویزیون مردم موجود هست و اسم ایشون رو اگر تایپ کنید یا بنویسید در گوگل یا یوتیوب، ویدیوهای زیادی از آقای شادانلو اونجا خواهید دید. اگر صحبتی، سوالی، نظری دارید یا با خودشون مستقیما تماس بگیرید یا با تلویزیون مردم از طریق پیام، از طریق ایمیل تماس بگیرید و در برنامه‌های آینده به شما پاسخ میدن یا خود ایشون مستقیما با شما تماس میگیرن. ولی دلیلی که امروز با ما هستن موضوعی هست که در مورد افسری که کشته شده به نام سروان رامین ابدالیان ایران شاهی، ازشون میپرسم که یه مقداری برامون بیشتر توضیح بدن و در قسمت دوم برنامه درباره موضوع دیگه صحبت میکنن که شما رو دعوت میکنم به دیدن هر دو قسمت این برنامه. آقای شادانلو، خیلی خوش آمدید. این شما و این هم بینندگان تلویزیون مردم بفرمایید که موضوع دستگیری و کشته شدن این شخص جوان که جایی به عنوان نویسنده، جایی به عنوان افسر و یه جا هم به عنوان دکتر من اسمش رو دیدم چی بوده و شما در این رابطه چه نقشی دارید؟ میشناسید ایشون رو یا چجوری بوده ماجرا؟ من از دوستان خواهش میکنم اگه اونها هم نظری دارن یا میشناسن یا درباره این موضوع اطلاعات بیشتری دارن، حتما با آقای شادانلو تماس بگیرن و نظرات خودشون و دانش خودشون، دانستهای خودشون رو با ایشون در میون بذارن. بفرمایید آقای شادانلو، با شما هستیم. مرسی و ممنونم. سلام دارم خدمت شما جناب صوفی، بینندگان محترم و همه دوستان و کسانی که این برنامه رو میبینن. من اگر خاطرتون باشه حدود سال 2003 بود با شما یک مصاحبه کردم در مورد دستگیری یک توتوان ارتشی جوانی که ایشونو دستگیر کردن به خاطر تحقیقات در مورد جنگ و خیانت حزب جمهوری اسلامی و رژیم در زمان جنگ. این افسر جوان سروان نیروی هوای نیروز بودن و با من چند سال در تماس بودن. حالا چرا با من تماس گرفتن؟ به دلیل اینکه یک کتابی در ایران چاپ شده بود به نام دار و این کتاب توسط سپاه پاسداران چاپ میشه. عکسش رو فکر میکنم دارید شما. بله. این کتاب دو نفر نوشتن، یعنی اسم دو نفر روشون هست. یک نفر نوشته گفته حرفا رو، شخصی که در خرمشهر و در اون مناطق بوده، و یک شخص دیگری، یعنی دو تا خانوم و یکیشون سیده زهرا حسینی و یکی سیده اعظم حسینی. و این کتاب رو چاپ کردن، یعنی خاطرات یک خانومی که در جبهه جنگ و در خرمشهر بوده. این کتاب و خانوم اولی که این داستان رو تعریف میکنه، این خانوم وجود نداره و خانوم دیگه ای که اینو به تحریر در آورده اون هستش. یعنی اینکه این داستان رو درست کردن. و چرا اینو درست کردن؟ به دلیل اینکه یک، هم آقای بنی صدر رو که اون موقع در جبهه بود بکوبن توی این نوشتن، حالا خیانت هایی که از طرف به نظر اینها انجام شده از طرف آقای بنی صدر، و اینکه شأن روحانیت و جایگاهشون رو بالا ببرن. و این کتاب رو الان جلد پنجمش چاپ شده در خیابان حافظ، خیابان رشت، کوچه جمشید جم، اونجا این کتاب رو چاپ میکنن و تقریبا 800 صفحه هست و اینو به طور رایگان در اختیار سازمان ها و نهادهای
کشوری قرار میدن که اینها بخونن و مخصوصا هم از اسم دو تا خانوم سید استفاده کردن که متاسفانه اینهایی که عقل و هوششون رو بستن و گوش به حرف این روحانیت میدن بگن مثلا دو تا خانوم سید نمیدونم اولاد پیغمبر هستن و اینا جز حقیقت چیزی نمیگن، در صورتی که 70-80 درصد نوشته این کتاب دروغ هست. این شخص، این سروان رامین ابدالیان این کتاب رو میخونه و چون رفت توی خودش خوابانی روز بوده با یک سری از عمرای اون زمان فرماندهان تماس میگیره و چون کارش ایشون نویسنده بوده، حالا من دقیقا مشخصات ایشون رو میدم، دکتر هم داشته و کارشناس ارشد بوده، دکتر رامین ابدالیان ایرانشناس ایرانشاهی، کارشناس ارشد هوافضا، کارشناس ارشد مدیریت رسانه، کارشناس ارشد روانشناسی، دکترای روانشناسی، افسر ارتش شاغل در هوانی روز. ایشون بعد از اینکه این کتابو میخونه میره به دنبال وقایع جنگ و اینکه چه گذشته در اونجا. با چند تا از فرماندهان صحبت میکنه و یک کتابی هم ایشون مینویسه، یک پنجره برایم کافی است یا آسمان آنجا آبی است. آسمان آنجا آبی است خاطرات یک افسر خلبانی هست که به اسارت در میاد و از ماه اول جنگ تا آزادی اسرا در عراق میمونه و این خاطرات رو برای این تعریف میکنه. وقتی خاطرات رو برای این تعریف میکنه مسائلی میگه که خب ایشون بیشتر کنجکاو میشه، گفتم چون نویسنده و پژوهشگر بوده میره دنبال این که واقعا چه گذشته در جنگ و مخصوصا سقوط خرمشهر و بعد از خرمشهر چرا جنگ رو تموم نکردم. و بعد از یه مدتی ایشون با من تماس گرفتن و به من گفتن که منم اطلاعاتی جمع میکنم راجع به جنگ و در زمان سال 60 از 59 که جنگ شروع شد تا سال 60 و به مطالبی دست پیدا کردم که واقعا جز خیانت این حزب جمهوری اسلامی و مخصوصا آقایون رفسنجانی، خامنه‌ای و بهشتی و شخص آقای خمینی بیشترین جنایت رو در این جنگ و خیانت رو به ملت ایران کردن، ولی در عوض آقای بنی‌سر رو به عنوان خائن معرفی کردن و ما هرچه بیشتر میریم با افسران و نیروی زمینی و فرمانده ها صحبت میکنیم بیشتر متوجه میشیم که اینها چقدر دروغ گفتن این سال ها. بعد گفتم خب چه کاری شما داری انجام میدین؟ گفتش که من میخوام حقیقت رو به عنوان یک کتاب به اسم پشت هیچستان زندگی اینو چاپ کنم و انتشار بدم. بهشون گفتم فکر نمی کنم، نه اینکه تنها فکر نمی کنم، اجازه بدن حقیقت جنگ مشخص بشه، حتی بذارن شما تحقیق تو ادامه بدی، شما این کار بسیار خطرناکیه، افسر جوان هستی و برات مشکل درست میشه. گفتش حالا من ادامه میدم ببینم، به من افسرها خیلی قول دادن که نه کمک میکنن و این اطلاعات رو من میدم. گفتم ممکنه اطلاعات اونها بدن ولی برای پخش فکر نمی کنم و شما اگر اصرارم بکنی ممکنه برای شما مسائل و مشکلاتی بپیدا. که خب من مرتبا با هم صحبت نمی کردیم چون ایشون تحت نظر بودن و آدم شناخته شده بودن و با بیرون هم تماس گرفتن خیلی برایشون مشکل بود. هر از گاهی ایشون از طریقی برای من پیامی میداد و من پیام میدادم بهشون. بعد از این مدتی گفتن نه، کتاب رو من شروع کردم و حتی تبلیغی هم در ایران براش گذاشتن، هیئت جنگ هوانی بود، این کتاب تا چند وقت دیگه چاپ میشه در سال 91 ایرانی. بعد از یک مدتی خانواده ایشون، کسی از خانوادهشون با من تماس گرفتن که ایشون رو بازداشت کردن، که من بعد از
صحبت کردن و پیام دادن و اجازه گرفتن از ایشون آمدم در تلویزیون اعلام کردم که این شخص رو دستگیر کردن و وضعیتش معلوم نیست چی است. کسی هست که در جنگ داشته دنبال اطلاعات برای جنگ و حقیقت جنگ میگشته و دستگیر شده. تقریبا دو هفته بعد از این مصاحبه که من انجام دادم با شما پیام دادن خانوادهشون که ایشونو آزاد کردن و ایشون با من تماس گرفتن مجددا و پیامی دادن و تشکر کردن و گفتن که منو آزاد کردن ولی هفته دیگه منو باز خواستن و باید برم در قسمت اطلاعات سپاه. یعنی مرخصی بهشون داده بودن یا اینکه برای همون ماجرا دوباره یا ماجرای دیگه ای دوباره خواستن؟ نه همون ماجرا که ولش کردن گفتن خیلی خب حالا برو ولی در فلان تاریخ مثلا دو هفته دیگه بیا در یه جایی باید با صحبت بشه. بعد ایشون رفتن اونجا صحبت کردن و بعد دوباره با من مثلا بعد از یک ماه دو ماه چون واقعا میترسید که تماس بگیره باز برای من پیام داد که من رفتم اونجا و اینها خیلی سوال کردن از من که اصلا چرا داری این کارا رو میکنی و این اطلاعاتی که شادانلو داده در تلویزیون این از کجا بوده، از کجا ایشون شماره میشه، چجوری با این تماس داده. خب من بهشون گفتم که هیچ صحبتی نکنه و الان چون متاسفانه نیست و کشته شده شهید شده من اینا رو اعلام میکنم و خب گفته بود که من اطلاع ندارم، ایشون خودش فعال سیاسی است و حتما خودش اطلاعات پیدا کرده. من اینا البته ناگفته نمانه که همون موقعی که ایشون رو دستگیر کردن حدود میشه گفت 10 تا نشریه و سایت میلیون ایران، خبرگزاران هرنا، آزادی برای ایران، نفس در نفس، نبض ایران، رادیو زمانه، سایت انقلاب اسلامی، کانون دفاع از حقوق بشر، دیدبان حقوق بشر، سبزپوش و خیلی دیگه اینو چاپ کردن که یک همچین شخصی دستگیر شده. یک هفته بیخبری از وضعیت دکتر رامین ابدالیان ایرانشاهی، نویسنده و افسر ارتش. خب این پخش شد، حالا من همون مسابقه کردم و ایشون آزاد شد. بعد که رفتم اونجا اینو بهش گفته بودن بعد آزادش کردم. بعد با من تماس میگرفت شاید بگم هر 3-4 ماه یک بار و میگفت من خیلی نگرانم و نگرانی منم برای این هست که دارم میبینم یک سری از نظامی ها رو مخصوصا اونهایی هم که در عراق اسیر بودن و برگشتن اینها رو اینا دارن از بین میبرن، هی هر بار یک نفری به عنوان سکته یا تومور مغزی یا اینها میمیرن و بیشتر اینا رو هم در بیمارستان ارتش میتفاق میفته. بعد از باز یک مدتی به من گفتن که به من پیشنهاد کردن که شما چون ایشون بل نکرد دنبال این نوشتن و تحقیق و اینها رو و بهش گفتن که شما باید یه مدتی بستری بشی در بیمارستان ارتش. البته میگم همونطور که میگم من اینها رو هر چند ماه یه بار میفرستاد و نمیتونستم واقعا درست باید صحبت کنم و ازش بپرسم که وضعیتتون چطور هست. اینا گذشت تا سال 1300 و الان 97 هستیم، 95 آخرهای 95 با من تماس گرفت دوباره. البته میگم چندین بار برای کتاباشون، بیشتر کتاباشون مقالاتاشون اینها رو برای من فرستاده همه، با من تماس گرفت که من در تبریز هستم. گفتم چرا؟ گفت من فرار کردم از ارتش بیرون و مطمئن هستم که اینا میخوان منو بکشن و میخوام از ایران خارج بشم. گفتم خیلی خوب، کجا هستی؟ گفت من در رضایی هستم. گفتم بسیار خوب، من یه چند روزی صبر بکن پیدا بکنم یکی دو نفر رو منم با اونا تماس بگیرید که بتونن اگر میتونن براتون کاری انجام بدن که بیاین دور. بعد چون اون تماس میگرفت من تو منتظر بودم، بعد یه بار تماس گرفت بعد از یه مدتی، من یه دوتا شماره بهشون دادم گفتم با این اشخاص تماس بگیرید میتونن شما رو به ترکیه بیارن.
باز ارتباط قطع شد، حدود شاید بگم یک ماه بعد دوباره مجدداً تماس گرفت که آقا من اینجا نمیتونم بمونم، و با این شخصم تماس گرفتم، اونم یه مشکلاتی، یعنی برای بردن یک مشکلاتی هست که من چون شناخته شده هستم میترسم اینجا گیر بیفتم، و اگر گیر بیفتم حتما اینا میکشن منو، من برمیگردم میرم تهران، از اونجا باهاتون تماس. رفتن تهران و بعد از مدتی از تهران با من تماس گرفتن، گفتم من خونم دیگه نمیرم و به عنوان ناشناس طرف های ناصر خسرو اونجا هستم، برای من هر کاری میتونی انجام بده. دوباره بهشون گفتم بسیار خوب، با من تماس میگیرید و من باز در تهران کسانی که همینه که ویزا میگیرن و این کسی رو پیدا کردم، منتظر تماس ایشون. تماس گرفتن، ارتباط رو ما برقرار کردیم و گفتم شما به من اطلاع بدین که چی شد. دیگه من از ایشون خبری نداشتم، تقریبا میشه گفت 8 ماه گذشت از این جریان و شد سال 96. به من اطلاع دادن که یک شخصی به این نام در بیمارستان ارتش، بیمارستان خانواده که 501 ارتش از جاده قدیم، گفتن مرده. بعد از اینکه من تحقیق کردم از دوستانی که باشون در تماس داشتم و در جریان این مسئله بودن، متوجه شدیم که بله، ایشون در بیمارستان فوت کرد. بعد که صحبت کردیم باز با چند نفر، نمیشه گفت کیا بودن در اونجا، علت رو پرسیدیم، گفتن سکته قلبی بوده. بعد خب ایشون سالم بود، هیچ مشکلی نداشتن، من با دوستان نزدیکشون با خانوادهشون صحبت کرده بودم. و اینم اضافه بکنم که خانواده ایشون بسیار مذهبی و وابسته رژیم هستن، هم اکنون هم، به همین دلیلم به هیچ عنوان حاضر نشدن که اعلام کنن پسرشون اینها شهیدش کردن یا حتی قتمی چیزی، به هیچ عنوان هیچ کسی نمیدونست. تا من با تحقیقم ادامه دادم و با برادر ایشون صحبت کردم به اسم ناصر، خیلی مؤدب اول جواب منو دادن، بعد که گفتم بهشون من دوست ایشون هستم، من باشون سال هاست در تماس هستم و یک کتابی نوشته بودن به این مسئله راجب جنگ، راجب حقایق جنگ، و کتاب هم برای من فرستادن و الان خبری ازشون نیست. بعد گفتش که بله، ایشون فوت کردن. خب من تسلیت گفتم، چیزی نگفتم دیگه. بعد دوباره زنگ زدم به عنوان یک ناشناس با خانوادهشون صحبت کردم و تسلیت بودم و مشخص شد که متاسفانه ایشون کشته شده، یعنی درد داشته. بعد که ادامه دادم و تحقیقاتم رو انجام دادم، فهمیدم در رابطه با همین مسئله بوده و چند تا از افسرهایی که ایشون باشون مصاحبه کرده، الان عکس دوتاشون هستش از امیرهای ارتشی که ایشون باشون مصاحبه داشته و از توی اینهایی که نمیتونم ببرم که کی بودن، اینهایی که باشون مصاحبه داشتن گفتن که بله، ایشون رو بالاخره دستگیر کردن و ایشون هم زیر بار نمیرفت، برای اینکه دست از تحقیق و گزارش راجع به جنگ و خیانتهای رژیم برداره، ایشون رو میبرنش بستری شدن و به این دلیل هم این کار میکنن برای بیمارستان که بگن ایشون مریض است، و این کارو با خیلی از نظامیان انجام دادن که بگن تو بیمارستان بوده و آمده مریض بوده و از بین رفته، یعنی میخوان دخالت ندن خودشون رو در کشتن این افراد. و بسیار متاسفم از خانواده ایشون که یک همچین شخصیتی رو با این همه معلومات و دانشی که داشته این راحتی به دست یک مشت آخوند یا حالا اون متاسفانه پاسدارایی که نه دین دارن نه ایمان دارن نه مملکت میشناسن، نه براشون فرق میکنه بودن اینا، به راحتی اینا رو از بین میبرن و خانواده ها، حالا خانواده ایشون وابسته به نظام و حزب اللهی بوده ولی خانواده دیگه سکوت میکنن و اینها 40 ساله دارن این جنایت ها رو انجام میدن. و من یک مقداری از این کتابی که نوشته بوده در مورد همین
سرهنگ خلبان حبیب الله کلانتری، اینی که بازداشت بوده در عراق، یه تیکه از اینو براتون میخونم. اون کتاب اسم کتابش یه بار دیگه اسم کتاب رو بگید لطفا. آسمان آنجا آبی نیست. آسمان آنجا آبی نیست. این کتاب منتشر شد یا فقط یک کپی به اصطلاح دست نویسش رو به شما دادن؟ نه، این کتاب منتشر شد در ایران و الان هم موجود هست، ولی کتابی رو که نذاشتن منتشر بشه، پشت هیچستان زندگی اسمش هست، که در اون خیانت‌های حزب جمهوری اسلامی نوشته شده و دروغ‌هایی رو که راجع به آقای بنی صدر و خیانت‌هایی که می‌گفتن ایشون انجام داده، اونا رو نوشته. به خاطر اون کتاب متاسفانه این کار انجام دادن و اون کتاب رو نه اجازه ندادن چاپ بشه. ولی من فرستاده، من باید با یک کسانی صحبت بکنم، اجازه ببینم میشه گرفت که چاپ کرد کتاب رو بکنم. در این کتابی که هر وقت که شما گفتید دوستانی که رو فیسبوک هستن چیزایی نوشتن، من برای شما بخونم. مثلا یکی از اونا آقای اکبری نوشته خیلی جالب است که این مباحث در روز آزادی خرمشهر اتفاق میفتد. آیا به اصطلاح دلیل خاصی داره که امروز که روز آزادی خرمشهره همچین صحبتی داشته باشیم؟ یا من اصلا یادم نبود که امروز روز آزادی خرمشهره. بله البته بندم نه این روز میدوستم امروز روز آزادی خرمشهره، ولی نه هیچ دلیلی نداره، چون من دنبال این بودم که این شخص که با من سالها در تماس بوده و نویسنده معتبری بوده چه اتفاقی براش افتاد، حالا افتاده به این روز. و خب زحمت زیادی هم ایشون در اونجا کشیده، با صحبتی که با فرماندهان و اینها کرده کتابای زیادی نوشته و میتونسته اون اتفاق خیلی زودتر بیفته یا اصلا خرمشهر به اسارت یا به اسارت عراقی ها در نیاد، ولی متاسفانه خیانت روحانیت بوده که این کار رو انجام بده. بسیار ممنونم. آقای اکبری از آلمان بودن. از انگلستان آقای لطیف زمانی میگن که درود خدا بر انسانهای راستگو. ضمناً در تایید صحبتهای شما میگن که آقای روح الله زم هم همچین چیزی رو گفته درباره همچین شخصی. شما با آقای روح الله زم هم تماسی دارید یا به اصطلاح صحبتی در این باره شده درباره این آقای؟ من با آقای ایران شاهی نخیر، من با آقای زم بله تماس دارم، ولی نه اصلا در این مورد من هیچ صحبتی نکردم، پس ایش به ایشون هم اطلاع دادن، ایشون هم پس در جریان هستن. نه من الان متوجه شدم، اصلا حالا میپرسم. خب بفرمایید دنبال صحبتاتونو و هر وقت که باز دوستان مطلبی نوشتن من با شما اطلاع میدم. خواهش میکنم. ایشون در مورد این کتابی که نوشتن مربوط به خاطرات سرهنگ خلبان حبیب الله کلانتری است، همون آسمان آنجا آبی نیست، میگه ویل درباره ماجرای اسارت کلانتری پروژی دارد که 10 سال در اسارت زندانهای مخابرات ابوغریب و اردشیر عراق دوران اسارت رو سپری میکرده. سرهنگ کلانتری 2 سال پس از پذیرش قطعنامه به میهن بازگشت. یعنی ایشون درست سال 59 موقع جنگ دستگیر میشه بعد از چند ماه و 2 سال بعد از پذیرش قطعنامه، چون خیلی از نظامی ها هم اصلا رژیم و مخصوصا حزب جمهوری اسلامی اصلا مایل نبود که اینها آزاد بشن یا برگردن یا برای اینها کاری انجام بشه. متاسفانه ایرانشاهی در این مورد میگه در نگارش و انتشار کتاب با مشکلات زیادی روبرو بودم. حالا در بعضی جاها این صحبت ها رو کرده درباره نحوه نگارش آسمان آنجا آبی نیست اصرار داشت کتاب را به شیوه معناگرا نوشتم. این کتاب بر واقعیت های اسارت تمرکز دارد و تلخی و شیرینی های این دوران را به صورت بیان می‌کند. این ایشون نویسنده حوزه تصویرش آها درست شد، تصویرتون اشکال پیدا کرد. بله بفرمایید. نویسنده حوزه دفاع مقدس بوده، تیترش هم این بود، یعنی برای خودش گفت، همونطور که خانوادهش
حزب اللهی بودن و خود ایشون هم بود اوایل، ولی بعد که حقایق رو میفهمه یواش یواش جدا میشه. اون موقع اصلا به عنوان نویسنده حوزه دفاع مقدس در ارتش و هوانور معروف بوده. در کتاب به لحظات امید دوران اسارت هم اشاره داشته. این لحظات هرچند کوتاه بودند اما امید را در دل رزمندگان اسیر زنده نگاه می‌داشته. وی درباره چرایی تأکید بر دشواری‌های اسارت از کتاب در کتابش گفت: هدف از نگارش خاطرات عبرت گرفتن است و زمانی که واقعیت اهم از شیرینی‌ها و تلخی‌ها بیان شود، بهتر می‌توان از گذشتگان عبرت گرفت. ویرانشاهی کتاب آسمان آنجا آبینیس را در برگیرنده 16 فصل و دانست و افسود. کتاب بر اساس موضوع فصل‌بندی شده. برای تألیف کتاب تحقیقات بسیاری انجام دادم و نیز به چرایی آزادسازی اسیران ایران در عراق در 2 سال پس از پذیرش قطعنامه پرداختم. این موضوع پیش از این در کتاب‌های حوزه خاطرات مطرح نشده بود. یه دلیل دیگه‌ش هم این بوده که ایشون تحقیق می‌کنه که چرا بعد از پذیرش قطعنامه توسط آقای خمینی جلاد اینها چرا 2 سال بعد آزاد میشن. برای اینکه یک سری از این اسیرها اصلا اسمشون نوشته شده نبوده، یعنی ننوشتن جزء اسرا، سازمان ملل هم نرفته بوده اصلا بنویسه، و اینا در زندانهایی بودن که حالا تو اون کتاب نوشته اسمش گاف صندوق بوده، یعنی 1.5 متر در 1 متر و تمام فضا بسته. و در جاهای کتاب واقعا آدم شرمش میشه که در این کشور داره زندگی میکنه و بهترین جوانانش و بهترین افسرانش، بهترین نظامیانش که کشور نجات دادن در رژیم ولایت فقیه اصلا به فکر این حال باشه حتی 2 سال بعد و که خود عراق اینها را آزاد بکنه، یعنی رژیم دنبالشون نمیرفته. و این مسائل باعث میشه که آقای ایرانشاهی دکتر جوان تحقیقاتش رو انجام بده و متاسفانه در 16 فروردین 1396 ایشون رو به شهادت میرسونن در بیمارستان. تسلیت باز به خانواده و درود به روان پاک این افسر شهید. آقای شادنلو، اینترنت شما یه اشکالی داره، یکم صدای شما رو به صورت کشیده پخش میکنه، ولی آقای لطیف زمانی از انگلستان می‌نویسه که یا خبر ندارن که 100% خط وزارت اطلاعات ایران کنترل دارن. من متوجه نمیشم، اگه ایشون لطف کنه توضیح بیشتری بده منظورشون رو ما بفهمیم متشکر میشم. من سین داستان، درود خدا و این آقا یا آگاهانه از اطلاعات ایران. منظورتون چیه آقای لطیف زمانی؟ منظورتون آقای ایران شاهیه با اطلاعات یا آقای شادانلو؟ لطف کنید یکم واضح‌تر توضیح بدید، یا بعد با خود آقای شادانلو تماس بگیرید و در این مورد توبت کنید. ضمناً یه صدای اونجا میاد مثلا تلفن شما یک کس پیام گذاشته باشه هی زنگ میزنه، اگه اونو خاموش کنید کلا من فکر کنم اینترنتتون هم بهتر میشه، ارتباط بهتری داشته باشه. در صورت من ساکت میشم و میکروفون در اختیار شما، بفرمایید. اون روزی که ایشون رو دستگیر کردن یه چند بعد این میگفتم یادم رفت، دوشنبه 25 آذر ماموران لباس شخصی بدون مجوز به یورش برده و بعد از جستجوی کامل منزل اقدام به بازداشت وی و برخی از وسایل شخصی نامبرده را با خود بردن. رامین ابداریان ایرانشاهی، نویسنده و محقق که بیشتر کارهایش در عرصه جنگ 8 ساله ایران و عراق بوده، توسط ماموران لباس شخصی وزارت اطلاعات در منزل شخصی خود بازداشت میشن. بعد در 91، در سال فروردین 91 این مطلب رو برای من فرستاد که من در ادامه فعالیت خود با هیئت جنگ هوانیرود در حال جمع‌آوری مشخصات و اطلاعات جامع 190 شهید هوانیروز از روزهای نخستین انقلاب و قاهره کردستان، دوران دفاع مقدس و همچنین امدادرسان تیز پروازان هوانیرود
در عرصه‌های مختلف دفاع از کیان انقلاب اسلامی در سالهای اخیر هستند. یعنی یک تحقیق زیادی هم انجام داده بود برای 190 شهیدی که از هوانیر اون درگیری‌های اول انقلاب بوده. بعد این کتاب هم قرار بوده، این کتاب گنجینه ایست که تمام شهدای هوانیرود از جمله شهیدان علی اکبر شیرودی، احمد کشتری، شمشادیان، آریا آسیایی، نمازیان و شهید غلامرضا چاهروند که از شهدای خرم‌آباده است توی این کتاب مشخصاتشون نوشته بوده. اینو من تحقیق کردم نتونستم ببینم که تونست اینو چاپ بکنه یا خیر، اجازه دادن یا خیر. بعد راجب یک کتابی هم راجب تنها خلبان هلیکوپتر کبرا که توانسته از هواپیمای عراقی رو ساقط بکنن نوشته و مصاحبه باش داره به اسم سرهنگ اسماعیل صحتی. نوشته که ایشون قبل از انقلاب وارد ارتش شد و در دوران دفاع مقدس کارهای بزرگی انجام داد. انجام عملیات از ناحیه چشم مجروح شد و برای درمان به آلمان رفت. به حدود 60 بار عمل جراحی به روی چشمش انجام شد اما متاسفانه چشمش نباسته شد و در حال گفتگو هم با نامه دیگر که دارید از وضعیت ارتش در سال 59 و 60 پیدا کنم و بتونم اینا رو به رشته تحقیق بدم، که متاسفانه به همین دلیل اجازه ندادن ادامه بده و جونش هم در این راه گذاشت. من مجددا تسلیت میگم به ارتش دلاور ایران و چنین جوانانی. بسیار ممنون. اگر عکس ایشون رو نشون دادم که مصاحبه میکنه با دو نفر از به اصطلاح ارتشی‌ها و فقط برای خود من هنوز یه سواله. اولا ایشون اسیر شده بوده، بعدم ایشون به عنوان خبرنگار ارتش، چون ما میدونیم وقتی که توی ارتش هستید خبرنگار و اینها خودشون اونها درجه ارتشی دارن، یعنی نظامی هستن، یعنی به عنوان خبرنگار ارتش کار میکرده اول، بعد به این موضوعات پی برده و تصمیم گرفته که بنویسه و اون موقعی که میخواد بنویسه دیگه جزء ارتش نبوده. یا چون شما گفتید ایشون دو سه تا دکترا داشته و نمیدونم، یعنی از ارتش اومده بوده بیرون بعدن این کتاب میخواسته بنویسه که با این مشکلات روبرو شده، یه مقدار اینجا برای من سواله. نخیر، ایشون خبرنگار نبوده، ایشون کارش محقق و نویسنده بوده. آها. بسیاری داستانها نوشته بوده و کتابها، بعد که به ارتش میره. من متاسفانه حالا شایدم کوتاهی از من بوده یا اصلا عادت البته نداریم از کسی که تماس میگیره یا خبری میده بپرسیم شما کی هستی، شغلت چیه، شما رو نمیپرسیم. خود طرف اگر مایل بود مشخصات بده، مخصوصا از ایران. من از ایشون هیچ کار نپرسیدم، ولی خود ایشون گاهی میگفت که کی هست و چی کار هست و داره چی کار میکنه. ولی اینطوری که من بعد پرسیدم، ایشون مثل که دکتراشونو که میگیرن به خاطر سربازی به هوانیرود منتقل میشن و در اونجا به عنوان افسر سوتوان دو مشغول کار میشن. آها، وظیفه بوده. بله بله. آقای یوسفی نوشته که جناب شادانلو چرا صحبت‌های غیر تخصصی انجام میدهید؟ جناب سوربی اصلا ثبت نام اسرا ربطی به ایران نداشت و بسیاری از کمپ ها ثبت نمی شد توسط صدام و ایران همیشه اعتراض داشت و چندین فیلم از جمله فرار از اردوگاه و غیره ساخته شده است. ایشون اخبار بسیار کذبی دارن. بذارید من براتون بگم که بعدن معلوم شد که عراق اون حتی صلیب سرخ و اینا هم که راه می داده به یک قسمتایی فقط راه می داده و این متاسفانه همیشه تو همه جنگ ها نه فقط ایران و عراق، همه جای دنیا بوده که اینها این کار زشت رو انجام میدن و حتی طبق قوانین ژنو و قانون اون جنگ و اسرا و اینها رفتار نمی کنن. در هر صورت من اینجا فقط پخش کننده این خبرها هستم. آقای شادانلو هم خیلی قشنگ گفتن که وقتی کسی تماس میگیره ما خیلی سوال نمی کنیم، چون بعضی وقتا اگه خیلی سوال کنیم طرف اصلا همون اول کار میبینی که فراری میشه و به اصطلاح گریزان میشه. دوستان، این برنامه ها هدفش اینه که اگه شما هم چیزی میدونید تماس بگیرید
مثلا بگید که فامیلشون هستید، هم دوره بودید، همین جایی که ایشون خدمت میکرده شما بودید، و به اصطلاح این مشکل که نه، این صحبت هایی که میشه اینا صفحه های تاریخ هست که سیاه مونده، هیچ وقت هیچ کسی حاضر نشده در موردش صحبت کنه یا نوری روی اون صفحات بندازه. حالا آقای شادانلو این کارو میکنه، من و شما هم میتونیم به جای ایراد یه مقداری تحقیق کنیم. من همین کتاب دا وقتی که در موردش تحقیق کردم دیدم تا چاپ هشتم هم رسیده، یعنی تو ایرانی که کتاب خوندن خیلی رایج نیست، چجوری سپاه میاد این کتاب رو هی چپ و راست چاپ میکنه و تو ایران از خاطرات یک زن به اصطلاح صحبت میکنه. البته جا داره که این کتاب رو هم بخونیم، بعض وقتا از خوندن همین کتاب هایی هم که اونا چاپ میکنن باز به اصل ماجرا میشه پی برد. در اصل ممنونم از شما، بازم اگر صحبتی دارید من ساکت میشم، شما بفرمایید. من چند دقیقه جواب این دوست عزیز آقای یوسفی رو بدم. من دروغی ندارم بگم و نیومدم اینجا دروغ به کسی بگم. من مطالبی که به من رسیده بود از طرف این شخص و الانم نیست در بین ما بازگو کردم. در مورد اسرا من نگفتم ایران اطلاع نداده، یا اگر یه همچه دادم من اشتباه کردم. اسرا رو مسلما عراقی ها باید معرفی کنند به سازمان ملل یا جوامع بین المللی که بیان ثبت نام کنند و اونا 100% این کار را کردن، اونا رو محکوم کردن. ولی رژیم ایران و روحانیت هم هیچ کوششی نکرده که بدون چه کسانی دستگیر شدن، که البته اون میدونسته وقتی که نیروهاشون رو در ایران وقتی اینا اسیر میشن از بین میرن، اونها که میدونن کیا بودن، چه کسانی در جبهه بودن، چه نظامی چه شخصی، اینها اعلام نکردن و برایشون مهم هم نبوده، همونطوری که هنوز هم ارتش برای اینها مهم نیست و اینا به سپاه پاسداران علاقه دارن و اینهایی که چند ساله دارن جنایت و خیانت میکنن. و اگر چیزی گفته شده که اشتباه بوده مسلم بدونید که بنده دروغی نخواستم بگم. اگر کسی اطلاعات دقیق تری داره خوشحال میشم منم در جریان بذاره و اشتباهات من به من گوشزد بکنم. و در مورد این کتاب دا هم جناب سوربی عرض کردم دو نفر هستن که اسمشون تو این کتاب هست، دو تا خانوم. اولی اصلا اون شخص وجود نداره و شخص دوم که نیست، اون اولی خاطرات میگه، این دو میگه. اون حالا اونی که خاطرات میگه معلوم نیست کدومی که از این پاسدارا یا آخونده هستن گفتن و یه خانوم نوشته. و چون خانومی که داره ایشون میگه یه خانومی بوده 5-6 ماه توی جبهه با کامیونت و وانت و اینها این مروان میرفته کمک میکرده، تو همه جبهه ها بوده. همچین شخصی به هیچ عنوان وجود نداشته اون زمان در خرمشهر و در اون درگیری. حالا این کلمه دا یعنی چی اصلا؟ چرا اسمش رو دا؟ دا به دلیل خدا بوده و دای آخرش رو گذاشته، یعنی فریاد التماسی به این اسم خدا و داشت فقط گذاشته. بسیار عالی.